من فقط از مشایخ خودم یک ذکری را که اگر انشاءالله ما به این عمل بکنیم، من به این نیت میگویم که خودم عمل کنم و عزیزان من عمل بکنن، یک ذکری را میگویم انشاءالله اگر ما این ذکر را بکنیم ما ذکر کثیر کردیم. اون این هست که صبح و شام، صبح یعنی بعد از طلوع فجر تا بعد از ظهر تا قبل از عصر، هر وقتی که فرصتی به شما دست داد این اذکار را بخوانید. 100 مرتبه لا اله الا الله، چون افضل الذکر است. البته 99 مرتبه لا اله الا الله، بار سوم کامل، بار صدم لا اله الا الله محمد رسول الله. 100 مرتبه شما اینو بخوانید. 100 مرتبه سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم، همون چی که الان در حدیث خواندیم. و 100 مرتبه 100 مرتبه لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم، که در رابطه با این فضائل بسیار زیادی آمده. یکی از اثرات این ذکر این هست که انسان صاحب توفیق میشه، چون که همه چیز را به الله می سپارد و از خودش توان و قوت و همه چیز را انسان نفی می کند. اون وقت الله به انسان توفیق میده. و برای دفع وسواس هم این ذکر خیلی مفید است. خیلی از جوان ها میگن ما وسواس داریم، بسیاری هم مریضی های اعصاب و روان دارند. علما تجربه کردن لا حول ولا قوة الا بالله بسیار مفید است. و 100 مرتبه درود شریف، درود ابراهیمی یا درود مختصر اللهم صل علی محمد و علی آل محمد و بارک و سلم. و 100 مرتبه آخر استغفار بخواند استغفر الله استغفر الله، و در پایان استغفر الله ربی من کل ذنب و اتوب الیه. اینا میشه 500 مرتبه. 500 مرتبه شما صبح بخوانید، 500 مرتبه شما عصر بخوانید تا آخر شب وقتی که میخوابید. در روز شما 1000 مرتبه الله را با بهترین ذکرها، با بهترین اورادی که در احادیث برای هر یک بیشمار فضائل آمده شما رب را یاد کردید. این انشاءالله قلب شما را هم روشن می کند، قبر شما را هم نورانی می کند، آخرت شما را هم نورانی می کند. یوم یسعى نورهم بین ایدیهم و بایمانهم، که آیه شریف نصف آیه را خواندم که در اون روزی که نوری دیگه نیست، اهل ایمان نور دارن انشاءالله باعث نور میشه. لذا این درس امروز ما هست. انشاءالله همه آمادگی دارید این ذکر را بخوانید. الله تعالی به همه ما توفیق عمل عنایت بفرماید. اگر انسان وقت فارغ بکند 15 دقیقه تا 20 دقیقه بیشتر طول نمی کشد. ما 24 ساعتمان به چه کارهای لا یعنی مشغول است. 20 دقیقه بشینیم رب من را با حضور قلب، با خلوص و با نیت پاک الله را یاد بکنیم. انشاءالله دنیا و آخرت ما درست میشه.